اینجا وحشتناکترین زندان افغانستان است. زندان پلچرخی، بزرگترین و معروفترین زندان افغانستان، در شرق کابل واقع شده است و در زمان قدیم به دلیل شرایط وحشتناک و خشونت‌های موجود در آن شهرت بسیار بدی داشت. این زندان که در سال 1973 تأسیس شد، در دوره‌های مختلف تاریخی، به ویژه در دوران شوروی به مرکزی برای نگهداری زندانیان سیاسی و مخالفان رژیم‌های مختلف تبدیل شده بود. پلچرخی به طور مداوم شاهد تراکم بالای زندانیان، کمبود امکانات بهداشتی و تغذیه‌ای و رفتارهای خشونت‌آمیز با زندانیان بود که همواره انتقادات شدید نهادهای حقوق بشری را به دنبال داشت. یکی از ترسناکترین و وحشت‌آورترین جنبه‌های زندان پلچرخی، شرایط بهداشتی فاجعه‌بار آن بود. گزارش‌ها حاکی از شیوع گسترده بیماری‌های مزمن و عفونی در میان زندانیان بود که به دلیل فقدان امکانات درمانی مناسب و شرایط غیربهداشتی به سرعت گسترش می‌یافتند. زندانیان به طور مداوم با کمبود آب تمیز، غذا و دارو مواجه بودند که این امر منجر به افزایش مرگ و میر در میان آنان شده بود. صحنه‌های دلخراشی از زندانیان بیمار و ضعیف که در راهروها و سلول‌های کثیف و پرجمعیت زندان می‌افتادند